سلام دوستان عزیز نازنین، مرزای ابراهیمی هستم و شما بیننده کانال MK میدیا 245 هستید و شما را خوش آمدید میگم به درس هشتمی از سیویل تریدی که بارت از یک پروژه سرک می باشه که به مرحله هشتم یا درس هشتم رسیدیم که بارت از معرفی سرفیس یا خود سطح می باشه که تا این قسمت بر شما کار کردم. خب در این قسمت میخوایم که پیدا کردن سلوپ یا دریافت سلوپ یا علامت گذاری سلوپ ها را در روی خود سرفیس به شما عزیزا و دوستای از نازنینم تشریح کنم. البته پیش از او باید بگویم که ویدیوهای ما را حتما در خود یوتیوب لایک بکنین، کامنت بانین، سابسکرایب بکنین. البته در کنار سابسکرایب باید بگویم که دوستای عزیزایی که تا به حال ویدیوهای ما را تعریف نکردن اونا میتونن که سابسکرایب بکنن. در ضمن اینکه سابسکرایب میکنین علامت زنگوله را هم فعال بسازین تا شما اول نفری باشین که ویدیوهای ما را از دریچه چینل یوتیوب ما بیننده می باشین. پس میریم بالای درس امروز ما که بالای خود سرفیس بود. تا این قسمت در ویدیو قبلی کار کردیم. اگر ویدیو قبلی را ندیدین تا به حال حتما ببینین و تعقیب بکنین که پروژه سرک ما و شما با موفقیت انشالله تمام میشه، ختم میشه و شما قادر خواد بودین در ختم درست ما که یک سرک به طور کاملش دیزاین کرده و دیزاین کردنش یاد بگیرید. خب دوست عزیز، امروز میریم بالای خود سلوپ پا الویشن ها که چطور میتونیم بالای خود ساحه سلوپ گذاری بکنیم یا الویشن یا که دایرکشن یا که واتر شیت و بعضی مسائل دیگر روی زی سرچ بحث میکنیم. خب میریم اول در قسمت بالا، در قسمت کویک اکس تول بار کلیک میکنیم. این پنجره برای ما باز میشه. در پایین شو مینو بار برای ما نشان داده میشه و از بالا آپشنی داریم ما شما به نام سرفیس. بالای سرفیس کلیک میکنیم. آپشنی داریم به طرف پایین به نام اد سرفیس لیبلز. شما در این قسمت کلیک نمیکنین، ماوستان این طرف انتقال میتین. اد سرفیس لیبلز سلوپ است، اسپات الیویشن است، اسپات الیویشن گرید است، کنتور سینگل است و همچنان کنتور مولتیپل است و کنتور مولتیپل اینتروال است. امروز بحث ما سر اینمی چند تا آپشن می باشه که تا آخر ویدیو شما بیننده باشین. خیلی یک آپشن مهم می باشه که برای تمام انجینرها کار میه، برای تشخیص ساحه کار میه. اولین آپشن ما در قسمت اد سرفیس لیبل عبارت از اد سرفیس لیبلز می باشه. بالا از کلیک بکنید ببینید یک پنجره برای ما باز میشه. در این قسمت ما چون کار ما بالای سرفیس است فعلا با دیگه آپشناش کار نداریم. لاین اند کرو در وقت ما کار میکنیم که در خود گولهای سرک ما رسیده باشیم، پروژه ما در اونجا رسیده باشه. الاینمنت وقتی کار میکنیم که مسیر سرک خود ما شما مشخص بسازیم. پارسل هم در امو قسمت بر ما کار میه. پروفایل در خود پروفایلش وقتی ببینیم. سیکشن وقتی از سرک خود یا از دیزاین سرک خود بخوایم کراس سیکشن بگیریم برای مشاهده ضخامت سرک خود، برای طبقات سرک خود که عبارت از سب بیس کورس و اینا می باشه. و فعلا بالای خود سرفیس هستیم. سرفیس انتخاب میکنیم. نوعیت لیبل خود هم ببینیم که ما چندین لیبل می داشته باشیم که فعلا سلوپ انتخاب میکنیم و بعدا روی صفحه ما ظاهر میشه که ما کدام میشه باید انتخاب بکنیم. سلوپ است و از این قسمت هم ببینین رن اووررایز هست که رن اووررایز انتخاب میکنیم و از این قسمت ببین کماند لاین است، خود کماند لاین و بعدا در ویدیوی بعدی براتون میگم که مثلا سپرس پرامپت چیکار میکنه یا دیالوگ. فعلا بالای کماند لاین هستیم. کماند لاین انتخاب میکنیم. از این قسمت میگیم اد. بالای اد کلیک میکنین. ببین بالای اد وقتی کلیک میکنین روی ساحه میایین. در این قسمت دو تا آپشن می داشته باشیم. یکی میگه 1 پوینت یا 2 پوینت. ما 1 پوینت میگیریم، 2 پوینت هم کار میکنیم. 1 پوینت یعنی در یک نقطه میگه
بر ما سلوپ مشخص کن. وقتی ما در این نقطه کلیک میکنم زوم میکنم ببینین که سلوپ بر ما نشان میده. ما در این قسمت کلیک میکنم، در این قسمت کلیک میکنم، بالای هر ایزولاینی که شما کلیک کنین یا در هر قسمتی از ساحه خود کلیک بکنین سلوپ برتان نشان میده. ببینین که ما در هر جای کلیک میکنم سلوپ بر من نشان میده. رایت کلیک میکنیم از دستور خارج میشیم و ایرم کلوز میکنیم. ببینید دوست عزیز، ما فعلا تشریح میکنم که این بر چی کار میه به ما. یکی که ترک است و ترک نشان دهنده ای است که نشیبی ساحه ما به اونم سمت است. یعنی اینمی قسمت ساحه میگه نشیبیش به اینمی سمت است و مکمل ترگا به این سمت هستند و این نشیبیش به این طرف است و این دیگر نشیبیش به این طرف است. یعنی سلوپش به این طرف است، یعنی که ساحه اوراش به طرف جهت آب ساحه به اینمی سمت است. پس نتیجه میگیریم که اینی وقتی که سلوپش به این سمت باشه و این به این سمت باشه به این معنی است که اینی ساحه ما و شما به یک تپه می باشه و اینی که سلوپ به این طرف است، این سلوپ به این طرف است. اینی ساحه ما عبارت یک جر می باشه یا یک چکری می باشه، یک سیل رو می باشه. پس سلوپ گذاری برای تشخیص ساحه ما و شما خیلی زیاد مفید است. دوباره من بالای سرفیس من بالای سلوپ کلیک میکنم 1 پوینت. ببینید که در این قسمت کلیک میکنم و در این قسمت کلیک میکنم. این جهت اوراش به این طرف است و این جهت اوراش به این طرف. پس میگیم از دو طرف وقتی آب میاد ایش یک جر است که نشیب میشه. در این قسمت کلیک میکنم ببینید که مستقیم نشیب است. این را خود سیویل تریدی برای ما و شما انتخاب میکنه، مشخص میکنه. و ببینید که ما در این قسمت کلیک میکنیم، در این قسمت کلیک میکنیم و در این قسمت کلیک میکنیم و در این قسمت کلیک میکنیم و در این قسمت. ببینید که از این طرف جهت ها به این سمت است و از این جهت ها به این سمت است و از وسط جهت ها مستقیم به طرف پایین است. یعنی این ساحه یک ساحه سیل رو می باشه، یک جر می باشه که او جمع میشه. خب در این قسمت میم ببینید که این سلوپش به این طرف است و این دیگه به این طرف. این هم یک تپه می باشه که به دو طرف از بالای تپه به دو طرف اورو می داشته باشه به طرف پایین که شما به این رقم به خوبی سلوپ خود شناسایی کردن میتونین. پس به هر قسمتی از سرفیس خود کلیک کنین عوارض ساحه شما رو بر شما نشان میده. این سلوپ به این طرف است و این به این طرف. پس اینی ساحه یک جر می باشه. این سلوپش به این طرف است، این به این طرف است. این دیگه به این طرف است، این دیگه به این طرف، دیگه به این طرف و این به این طرف. و ببینید که چقدر عوارض ساحه ما و شما را به خوبی نشان میده. رایت کلیک میکنیم از دستور خارج میشیم و به همین قسم شما تمام ساحه خود میتونید سلوپ گذاری و جهت های آب روش با جهت های سیل روش مشخص بکنید که در کدام طرف جهت آبش است و کجا تپه می باشه، کجا جر می باشه یا چقری می باشه. به این ترتیب شما پیدا کرده میتونید. دوباره می بالای سرفیس کلیک میکنیم، اد لیبل کلیک میکنیم. این بار وقتی اد میگیم 2 پوینت، یعنی با دو نقطه کلیک میکنم. ما برای من باید نشان بده. ببینید این یک نقطه، این دو نقطه. ما در دو نقطه کلیک کردم. یا از خلاف جهت کلیک میکنیم. این یک نقطه، این دو نقطه کلیک میکنم. ببینید علامه منفی به این معناست که این نشیبی است، جهتش به جهت نشیب است. علامه مثبت به این سمت که است، این به این معناست که نشیبیش یعنی رو به بالا هست، رو به بالا است. نشیبی این طرف است و این رو به بالا هست، علامهش ورس مثبت می باشه. و میم دوستان عزیز نازنین بالای علامتی که علامتش بر ما چی رو میرسانه و چی مفهوم داره. خود علامت منفی یعنی که جهتش به جهت نشیبی می باشه. عدد 89.1 به نسبت 1 یعنی یک از نظر به یک مثلث بر ما محاسبه میکنه. یک مثلثی که عرضش یک واحد باشه یا 1 متر باشه، یک نشیبی رو برای ما و شما محاسبه میکنه که اون رقم است. پس من بالای
پینت ما براتون باز میکنم. در این قسمت دوستان عزیز ما اگه یک مثلث داشته باشیم به این شکل یک مثلث داشته باشیم، این طرف خب میفهمیم که عبارت از میل نشیبی است. میل نشیبی یعنی علامش منفی. فرض میکنیم که اینمی قیمت منفی 89 است، پس ما میگیم اونمو قیمت منفی 89 اشاریه یک به نسبت یک. به نسبت یکش به این معناست که فرض میکنیم این مثلث ما و شما یک عرض داشته باشه. خب به این سمت یک عرض می داشته باشه که عرضش 1 متر، میگیم اینمی عرض ما عبارت از 1 متر عرض ما می باشه. خب این سمت ارتفاع مثلث ماست و این سمت قاعده مثلث ماست. اگر ما و شما از قضیه فیثاغورس بریم بگیم h مربع مثبت b مربع مساوی به مربع وتر ما اگر r باشه میگیم مساوی به r مربع. اگر ما یک قیمت نظر به قیمت داشته باشیم، یعنی مثلا باشه 4 متر و این قاعدهش مساوی باشه مثلا به 8 متر، نظر به یک قیمت پیدا میکنیم که برای اون قیمت می باشه که علامه منفیش به خاطر نشیب بودنش است. اگر به سمت بالا باشه باز علامهش به شکل مثبت نظر گرفته میشه. قسمی که شما در خود ساحه میبینین علامات کلا علامات منفی است به خاطر رو به نشیب است، اما یکی رو که ما از دستور 2 پوینت انتخاب کردیم به طرف بالاست، عبارت از مثبت می باشه که به طرف بالا جهتش به طرف بالا می باشه. خب دوست عزیز این فهمیده شد. دوباره میریم بالای سرفیس، میریم بالای اد سرفیس لیبلز، این گپ فهمیده شد. میریم بالای سلوپ. بالای سلوپ وقتی کلیک میکنیم 1 پوینت و 2 پوینت ای هم داره. 1 پوینت میگیریم در این قسمت کلیک میکنیم، ببینید یه مونوموتو یک گپ است، این گپ است، هیچ تغییر نمیکنه و شما با اونمو راحتی سلوپ خود دیده میتونید. ببینید که این ساحات شما مکمل سلوپش به یک جهت می باشه و در کل ساحه شما امتحان بکنین عوارض ساحه خود از اینمی با استفاده از سلوپ دریافت بکنین که چه قسم یک ساحه دارن شما. و میم 2 پوینت همون تو گپ است، من یکیجا کلیک میکنم، میم در قسمت کلیک میکنم، ببینید که به طرف بالاسی جهت تیره که ما پس با علامه مثبت بر ما میاد که 44.4 به نسبت 1 بر ما نشان میده. 2 مرتبه میم بالای اسپات الیویشن. الیویشن دوست عزیز وقتی که میگیرین بالای هر ایزولاینی که کلیک میکنین الیویشنش بر ما نشان میده. خود ساحه ما و شماست، الیویشن بر ما نشان میده، یعنی ارتفاع اونمون نقطه‌ای که ما و شما کلیک میکنیم از سطح بر ما نشان میده. شما میتونید در کل ساحه کلیک بکنید، رایت کلیک میکنم از دستور خارج میشم. ایزولاین ما این نقطهش از سطح بر عبارت از 761.89 متر می باشه، این 761.84 متر. ببینید که این طرف پایین شده می ارتفاع ما و شما از سطح بر که 761.7 761.65 761.6 به همین ترتیب. ببینید که تفاوتش به اندازه 0.05 واحد است، چون ما در قبلا 0.05 انتخاب کرده بودیم. ویدیو قبلی را حتما ببینید و میفهمید که در کجا ما 0.05 انتخاب کرده بودیم. خب دوست عزیز این هم از الیویشن. در این قسمت میم اسپات الیویشن، یکی اسپات الیویشن آن گرید داریم. ایش زیاد به درد نمیخوره. اگر شما بین در این قسمت کلیک بکنید، در این قسمت کلیک بکنید بالاخره توسط یک گرید شما میشه که انتر کلیک بکنید، بعد از 4-5 کلیک براتون یک الیویشن براتون نشان میده یک ساحه که زیاد جالب نمی باشه. و شما ببین کنتور سینگل این هم بر ما الیویشن نشان میده. ببینید که بالای هر لاینی که شما کلیک میکنید الیویشن بر ما نشان میده، مگم به یک شکل دیگه بر ما نشان داده رایست.
ببینید که به این شکل خود ایزولاین ما را قطع میکنه. 1761.7 1761.65 1760 به همین ترتیب الیویشن یا تفاوت ارتفاع بین هر ایزولاین پیدا میکنیم ما شما. اگر تفاوت ارتفاع بین دو ایزولاین ما پیدا کنیم 1761 از 1761.3 را از 1761.35 تفریق میکنیم. تفاوت ارتفاع ما به دست میاد که تفاوت ارتفاع یا عوارض ساحه بین این دو ایزولاین چند متر است یا تفاوت چند متر تفاوت می داشته باشد. خب دوستان عزیز نازنینم، حتما ویدیوهای ما رو لایک بکنید، سابسکرایب بکنید. وقتی سابسکرایب میکنید علامت زنگ هم فعال بسازید تا که ویدیوهای بعدی ما رو هم بیننده باشین. روزتان خوش، خدا نگهدار.